صل على محمد وآل محمد. لا نماز بخونه تا خوبم نماز بخونه تا خوبم یه رابطن میگه میشه آوردن این نماز که نقوی دیدیم هرچی خراب هست گفتن تو نیست یا گفتن تو بگو که نماز هیچ کنه خود نمیتونه نظر بیدیم تازه آموزیدن نرفته خوش داره گوشتم جزایی آره مانم از سر بودیم و بودیم یا اساس همه فایلش امروز همه دوشی ایشا اون خطو بود ایمان قول ورده بود اساس نسین رام ما گفت البته یک تاده دار شما سای خاص رو منو بسته یه چی دور دار خب اون قایلش همش نتمی دوشی اصلا ایمانه خصوصی و ارزش داره تش ارزش نیرو اصلا همون دوش دارم و ام بگفت ای خواهم برای این کار کنو خواهم برای بی بازه بیارم پته حاضری پته چای ونویی بیخه اینه نه زرف کنیم که آره میشه اصلا بی خیالی صبحی دنی گو که مثلا بتا اینه نمیارم خب اینو تو توری مثلا خیشو داری بوی
یا نیایه المزار چی بود در سالش چند اول بود یا اوی او در پومه بی خودم وارسیم و گو بخاطری باقه دست یا اونی آن شد گو ایس شو پرستان نفی شرکت بید این او مصرفی کنه ایمانو این شد واقعا در خیلی البته Probeer je echt dat aan de echt van?
برای شدن یه باز دراز اندو بسه با نه این بازده داخل ما گفت یه خوام برم این باز بسونم بیارم و اعلام و ما و دویت و دوارگی چی میخوام این کار دوش به ما گفت خواهم اعلام کوتاه ها؟ دوش که خواهم سرمی سرمی این کوتاه گفت تو سندی وسی و درو کنی منونه ما البته اعلام بگو اعلام نیدش گفت تا دزش برام یارش خب تو دیگه برای بیوی من همون بیشتری چیز این بی پا من همون نمیش بین همون اسمش و چیزی که از اون اینه نیسته و ایمان خوار کنه اونجا دو نفر بود به کار بین فروتیش خب برای کار رو بیدی مسلحت بچردی به ما مسئله بخیر مزرعت که اعلامش گوهی گم نه خب مسلحت که الان ما گومه دام برای بازله بدوشی تو بزی چه زواتلی ورده من نیدوشمش خب استه ما چه کنی مثلا؟ ما دوشو بعد بدوشیشو خب بار نیم بود سورا رای دوشو سبورا سته سبورا آم سبورا که خلانه یعنی میلیارد قرض مریضی خواب بمیر زو بسته او جونم قرضه ناره تبره اوسی ببره گوسن قرض کبیا حتی او قرض نوین و رنجی که از اون رو اینا قرض من دوشار و دارگار نا اینو پیار نومد ها سید چو مسید خود او خدا بکن سی به کوری اومد خب بعد خب، از خواهی خوب جانا را اینو کوری. چه کرده بشه وردی ایمان دوریا بویا جدی نیره مزن دوریا دماغ مزن دو که تاوسی بفهمیش هر چه را یعنی چه نو من مورد برداریو ایگو اوسی گفتی قرار دردی که مزندون درو بردیمی ایسا اگر ده بستم از مزندون باعث مور گوشی نیدر آرمنده حواست از جمع کن نبگو ایدم تیسنو اگر بخیر دردی کار هر کنی در از یان نه. مراتی تازنگ و ماشی بیا در تابلو بیا باش. بیا باش برش بهار نیخین بهار میمونه تینای اومده بساط بهار نی بود خودی بارم خراب اما شدی. خوی نخوی بای مخت تاریخا خرد الان نکنی پید این گوسنه با چه بری چندی خرد سمایدن خب سه مایده تیدی و تیلشون پیش نخواه چاره ایزایر چارهشون پیدی و تیلشون یا بس شیرشون دوشی یا چلو روغنی فروشی دی و تیلشون همون سال به چند بخیر با چند برسونی جرونتره همیشه بهتر دونیم جلوتره ایسا خیلی خرد شوان سماده کوش خیلی کل پیبیوری سمایده این نشسته کوه پیبیاسی یا سمایده الان خیلی دوار اگر یه مایده بره پی قسمتش چرا خب قیدی؟ بعضی خواستش بسونی بس. خولی حالا مزن شکفت آورده برو خولی درارش یختاری خفه اینه نه جو کشی برقی خواه همین لباسوی خواه همین چیار خیرده شا اینه چی نه می‌خواد؟ مایستا این چیار خیرده نه خمو پا خمونه به همین دوش هرچی ایمانه وی بین مردم و موزن زگی بیا بیانی گیدم توسیش ایمان رای موری نیا پمه دستی می دست گچنی رو رفتی زن زی همین زن زی ما ایمان رفتی مولوم دکون پیا های گوتی ایسا باش صحبت پیانو کرده نابود کنی پیا اول اینکه خراشش ایمان بیشتر اساس وسیله نداشتی خورده وسیله نیمه اصلا بگوی داشت تا بره اصلا با پیا صحبت کرده اما این تای پیا هر دوش همین اعلام که بردی رفتی یعنی اساس بسونی چیش بایسته؟ هداش؟ ها پیا اول خور دا گیدم اوسیچ اینو من بهش گفت یا دیم گینیا اگر همون چه مد دکونش بی یه خورده پیلی موشی خاصم همون نها پارسال همه ایجاد خمون اگر به نظرم همون زل درو بی و پیاگه یعنی اساس بری زینش پای مو و سرچر گوشی و پیاچی که اساسی مرش خب بگی پیل مبرم آه بگی آقا پیل مبرم و بگه پولت بسوی چه پیا بگفتی آقا پیل همه مبرم پیل یه 2 سالی پیل دام ته پیل مبرم خب اساسم سی دورم پیل مبرم هیچ در روی در بوسی نه ایگو من نوات من پی دام و علی شد خب علی شد الا بگفت ای آقا ایا پی خود ایا نماز نیلی نماز میدون پیل چه دیویدی شورج و ما جو ببینیم ایجو یا آن چه هر ظاهره همین کارش و هی برچه سامی شوش رو سبوانه هایتون بار گوشیش خب پیا بگوز اگر پیا چه خوصی اساس نوی و یالوم اومه ماشی یال میزی یه تن ره واسه ره من ایرو و بین مردم دوست دشمن
والا حالا بلا خجالت از بره آه، شیمان که- خجالت ده از زمین باز و بیره همون در ساعتی ایران تنظرش او یه زن زیگی بیا و یه خواهر ورسش آقای در نانم و تیری در اومدیم پیر ادی شورجی خواهی دم و نگه هرچی مثلا این همون این دیگه همون پیر یقا خواهی خوشتر شیری پای یقا گفتی پیایی که بیایم تو وسیله پهلا برداریم نمی گوزد کاری نمی‌کنیم. ایمان رفتی وسیله رو برداشتیم دیدیم تا پیا و داخلی باید صحبت کنیم تازه صحبتش پیا رو تازه شروع اومدی پیا ربی اونش جن 20 ساعت سال اومد هر دفعه تیه خب گفتی مجبوری اصلا اول این اگر اول علی شو چون زنگ باز. کنش بیم زنجش زیان تو آقا بیاین آقا بیاین بیو خود بیو خب بگی پهلی شو کن دای دیگه بیو پس چه نی پس چطور حالا بیلش دارم سیش نمو چی کنم و یه سیاستی اساستش بیارم موسى زنده مجبورم خودونی پیا یعنی دیگه چی کنم نه با پیا بگی من تو پیر ادی یار میخوام شورج هر دادیه چله چیه من پیر اساس نمیبرم با پای مزشه کشتد اصلا اساس هیچ ویلش اصلا اساس نیخوام زیزه هیچ فشان نیخوام یه چیزی که دوش ایمان این چردی این گوتی خواهم رای وسیله این برداشته آه نه مخن بیا فکر واخه خنده وقتی نه تا مجر وقتی تا مجر ایتونه مکن تا قبولی کردی تو؟ نه راست تو اصلا گفتی بگفتی بگو ای تخود من الان موتیل نوردی گو اینا پابرا بدوشش خب پاوری بدوش پاوری پاوری پا نیتا نه پاوری میتاری خب، بازه گوخر بازی سوری نه خودت مسئلت بکردی گوخر باعث بگفتی قوامت الان بوده بینه مالا گفتی بگه دو زاتری برا بدوشو برا ناره برا بزی که الان ایران والا تراویلی اما بزی که تا آوردی نیدوشه من بس قرضینه نیخوام برا. نیخوام ایالان بلرز ایبارت برا می الان گونی تو چه قصد کنستتونه بدون تی رای بزیاداری یوری تا سال من ای سال ارو یا چری بشی اصلا ماده پیداری اصلا ماده پیداری بیاش تا سخت ستونه بگه مقدر بوز داشته بودم میشه خب بعد میشه که کوی نه همین آخه دیگه میشه باید اصلا دل میخواد بوز بمیشت خب سوال میره پروژه مکو بیا از اون سوال ری به دوزی ما از اون ری مگری بری دوش بیده یعنی کارو نکردی خب به این خرا ای ما تو اصلا هیچی مو و هیچی نبا و تفید ای اقا و تفید ای همین اون اقا روز صبح دیگه در رباجه نه زده نگو میره دوش بیده اوچی گوله اوشو شد طوری باید خرا دنیا تو توی الان کارای بدوش چه بگرد بدم. گناه داره توی بدوش شو گناه داره بازره بادا اگر بگون یعنی او خلا خوشم اینو بوی نیران دست میکنم یه سکی سماده کوریوری من فقط من یه مونده به تا سماده کوریوری ها یا نیخوا بگو یا کوریایه کوریا پس رقمی میشه که داوا او پیای درشتی را که انی خواست بیای نونو قره چشی که نسیش پای 5 روز به وقت میشه مو گرشته پس این فیلم میشه من یار برام سخت تو من بریزم ها؟ هرگز سری در خیلی بایی بترش مکتا آتی هرگز سری زنگ نزیاش یه شنبه ها؟ یه شنبه یا شنبه؟ شنبه همین شنبه همون چشی مرا که با اومده قره چشی چیه که 50 به این میذاره سی مردم هنوزه ها واسه مردم های زد اما زنه که پمپی قره چشی از زیر پیش بزنیسی اله چی پیان اردا شورد از کو مردم شو نچرده بود نه از کو مردم دو تا مثلا دست میاچی چرده بود که بوز میشه لگول و این قره چشی مال گذره بود او بیا سک شنبه خدا یه شنبه نه شنبه بود یا شنبه یه شنبه پیر نومیرو به همون خدا هر چی داره میشه بدوش بلش تو چه دورتر می دو تا شو تا دیگه رایت الکی واسه خود گله رو میاره الان تا پاسی رو میخواد ای سگ میخواه بگه هر سه بادشون به جور بوتا اینا من خود میخوام بزرگ تیرن. نیره همه هم دیده باش آه والا اون بزوه نه دست نون چه خرده به نه باش سر خب بگو عشا مستوردن بود یواش ساکت وای رخت سر مستوردن به قول بیش به عشا بود اچ بی خدی چه اچ بی رو بی سیما بای بای خواهران تو زنی تو هیچی نتوازیری نوری تو بگوی ارزون کنید منج رای میلیون بود رایتنو چهر رایتنو بگو چطور هدایت شده و بیه هر چه برا بگه حسین بادشو اتاق یه بیو دونه میلیون یه میلیون حسین امیر. 300 تومن. حسین یادت بگو چه؟
بابا يا أخي لي ده دارم شما بود یا همون خواهش چی داشت نچی یه سرایی خواهش خوچی بچه ای خیلی بویه خوش دارم مو یه فیلم بیزنه بای بود ما قاسم یادری هم ماله سراغلی خاصا ولی من یه خان ایرانی هستم 25 میلیارد نه راستی گل نداری؟ خوب بینیم از وقت نبینیم ایماش دست خونچی نبجر الان چرخ چرخ داوردیم دست چرخ منو ای چرخ شامل بود چرخی خواه ها دست کرده رو بینه اصلا می با ما بیو بیه ست او نمیپاد حالا گیری خیلی نه خودتون من اصلا میخوام بس یه جای خیلی قبول بوشی ندارم همین قبیله بود یا سر اوی سر همین دراسی کوپه آقا ما الان نمیشو کنم میشونی با این خرگوشه موجودی خرشون یه چی هم ما واقعا جرما ایجابه حالا ما سعی کنیم بریم شو او رو وقتی سایه او رو بریم شو وقتی سایه نبی بش به جای ده بگون یا گینیلی اینی بیده سو بیوی همون بود کسی متوجه بشون بگیری خدا نه دو دوچ در بین ها بیاد تفکر در بود بوده این دستش درارم شکوفه جرما بیشتر همین جرما پلیتر من شون تو سالات هر وقتا میخوای اکیپا شده دیگه بین شما جیل اول شما جیل از اون خراب بود چی جرمایی اینه چی بود میگم بشون شما جل ما اگر بخوای بین شما جیل خرگوشه لی خرشون یه چند این خیلی جرما هست حالا اشتا بهتر دون میشه بگه ما تشو کنیم فعلا که ما ایدش رو بنیم بخواه بیشتر نخونیم یا دوامه بدون گوی میشه پیت بزیمه دور بیام خرگوش توی درازه دیگه آه داستانه چه؟ پیشش این مدلی بگردی پسا
که تغییر ندید همه گیره ویزایی بیاخ حالا تان تا بسیم راحتی داشتم بیا راحتی داشتم L'ultimo tanto taxi oggi راحتی داشتم بیا Devo guardare la sconfitta goda. جندی رو خرگوش میره راستش اما از روی جلنامه بوی خیلی این اداره Voy a echar la aplicación más que veo tablet de verdad. Cosas se Simona sagt, no?
غذا بیاش. ها بادر وقتی باید چیسته ها بدن زنی همون سر گاز مادایه ما بدن میخری خب سویا راست کنم باش سویا راست کنم تا دستم این کارو بوده
آتوره نبره دستمو تا هزار راست کنیسی گلدونک هزار راست کنیسی گلدونه مو تو جیت و کنامنش جا گلدونه
باسی که شون رنش تایت پر بوده چه گلونه لکنه جد تا ای اندازه مثل گلونه لبنه یه سایه بری انداز کنه سی گل بلن تبرم ای باری جد دارم تا باری یه باری بود من موسی خوابی چه زن داغ تو والا گاهی من زوار معمول از زیران تا ذاتا جیو بیرو بیسیار آن مثل بیسیار من جیان نکن راستی گلدونه این سخت بده از یک کلار صوته دیگه اون راست کنه مثلا راست کنه سیزاش یه سایه یا نه میتونم گلده کلار تای موده بود روی چه ناتر نیب اما یکیو شکوفا میره بی یکی رفیقش اومد رتش هذا داعي بابا يا ابو شيماء
زلمه گفتم گوریلا بنشونی میخواد ها بنشون بجنو برای خواد بشو منش الا تا فعلا بنشون تا فعلا عندنا شو منش فاتتني رفيق تناول يا ما نه عبارتش نبود واش السنة بيزودش نه ما عساش انا بدامونش عساس فكايتو لكن انت ما يبون بلانش ها لكن انت ما يبون بلانش برا أوربوس وصل اشياء برشش بودن بیاش میکنه یا آش بزن قالت أو زنينا أو بيا يا بنيا تعرف ناسي شو بیارش او بسریم سینه تمام یا او بیشتر هايلام بنازمت انا دي ابتداء شرع نقول افتضاح شده اما ابتداء شده خیلی اوسایم اشیا کاری سیاسی داش ما هیچ هم ساخته میده یا برو زاد زای راسیش خراب کنه دیتا به خوبیش نه به نظرم ده ایری بهتره تا یه سایه بونی هم راست کنه سوش بمیشه ها؟ چه معلوم بود قشنگ یا بیزار این دست بهتره ها؟ ها برداشتی شده نه یه دار راست چه راستشون ناشون دار What is it?